سلام به برنامه اسرار کیهان از کانال علمی جزیره خوش اومدین. امشب میخوایم راجع به یک موضوع جذاب ولی مرموز صحبت کنیم. به تازگی تلسکوپ فضایی هابل با همکاری تلسکوپ فضایی جیمز وب موفق شدن یک نمای باشکوه و اسرارآمیز رو از کهکشان‌هایی در دوردست‌های سیاره زمین، جایی در فاصله حدود 114 میلیون سال نوری از ما، در اعماق صورت فلکی کلب اکبر ثبت کنند که به عنوان نمایی از چشمان غرق در خون شناخته میشه. اگر موافقین بریم ببینیم داستان از چه قراره. خوب به این کهکشان ها خیره بشین. در نگاه اول انگار که مثل چشمانی هستن که خون از بالای چهرهشون به اونها پمپاژ میشه. نگاه طولانی و شبحوار هسته سوزان اونها در تاریکی عظیم کیهانی میدرخشه. اما خوشبختانه این فقط ظاهر اونهاست که میتونه کاملا فریبنده باشه. این کهکشان ها تا امروز فقط از کنار یکدیگر عبور کردند. کهکشان مارپیچی کوچکتر در سمت چپ به نام IC2163 که میلیون ها سال پیش به آرامی به پشت NGC 2207 که کهکشانی مارپیچی و بزرگتر در سمت راست دیده میشه حرکت کرده. رنگ‌های وهم‌آور این کهکشان‌ها نتیجه ترکیب نور فروسرخ میانی جیمز وب و نور مرئی و فرابنفش هابله. اما میتونیم نشونه هایی از این برخورد عظیم رو به صورت خراشه های نوری تماشاشون کنیم. بریم شواهدی از اونها رو بررسی کنیم. به دنبال شواهدی از خراش نوری اونها باشیم. در جبهه‌های اثربخشی که ممکنه مواد از کهکشان‌ها با هم برخورد کرده باشند. این خطوط که به رنگ قرمز روشن نمایان شدند از جمله پلک‌ها ممکنه باعث ظاهر شدن بازوهای برجسته و رگ مانندی در کهکشان‌ها شده باشند. اولین عبور این کهکشان‌ها ممکنه بازوهای منحنی ظریف اونها را تعریف کرده و در چندین نقطه امتدادهای جذر و مدی ایجاد کرده باشه. بازوهای مارپیچی پراکنده و کوچکی که بین هسته IC2163 و بازوی دورتر اون در سمت چپ قرار دارند ممکنه نمونه ای از این فعالیت ها باشند. حتی رشته های بیشتری به نظر می رسند که بین هسته های کهکشان ها آویزان شده باشند. یک امتداد دیگه از بالای کهکشان بزرگتر رانش میکنه و یک بازوی نازک و نیمه شفاف رو تشکیل میده که تقریبا از تصویر خارج میشه. اما این فقط بخش کوچکی از داستانه. راستش فعل و افعالات عجیب غریب تری هم توی این انفجار عظیم داره رخ میده که ارزش کاوش رو دارن. این تصویر فروسرخ میانی از تلسکوپ فضایی جیمز وب رو نشون میده که غبار سرد که به رنگ سفید نمایش داده شده چطور در سرتاسر این دو کهکشان میدرخشد و به شناسایی مکانهایی که ستارگان و خوشه های ستاره‌ای درون غبار دفن شدن کمک میکنه. این مناطق به رنگ صورتی روشن دیده میشوند. هرچند برخی از نقاط صورتی ممکنه سیاه‌چاله‌های ابر پر جرم بسیار دوردستی باشند که به کوآزارها معروفند. هر دو کهکشان نرخ بالایی از تشکیل ستاره ها را دارند، درست مثل قلب‌های تفنده بیشماری که در سراسر بازوهایشان قرار گرفته. هر سال این کهکشان ها معادل 24 ستاره جدید به اندازه خورشید ما را تولید می کنند. این در حالیه که کهکشان راه شیری ما تنها معادل 2 یا 3 ستاره جدید به اندازه خورشید را در سال تشکیل میده. هر دو کهکشان در دهه‌های اخیر میزبان 7 ابرنواختر شناخته شده بودند. عددی بالا در مقایسه با میانگین یک ابرنواختر در هر 50 سال در کهکشان راه شیری. هر ابرنواختر ممکنه فضایی رو در بازوهایشان پاک کنه و گاز و غباری رو که بعدها سرد شده و اجازه تشکیل ستارگان جدید رو داده بازآرایی کرده باشه. برای مشاهده صحنه‌های پویای تشکیل ستارگان به مناطق آبی روشنی که توسط هابل در نور فرابنفش ثبت شدند و نواحی صورتی و سفید که عمدتاً توسط داده‌های فروسرخ میانی وب نمایش داده شدند خوب نگاه کنید. مناطق بزرگ ستاره‌ای به عنوان خوشه‌های ابرستاره‌ای شناخته می‌شوند.
نمونه های از اینها رو میتوان در بازوی مارپیچی بالایی که بالای کهکشان بزرگتر پیچیده و به سمت چپ اشاره میکنه پیدا کرد. نواحی روشن دیگه در کهکشان ها انفجارهای کوچک ستاره‌زایی هستند. مکانهایی که در اونها بسیاری از ستارگان به سرعت پشت سر هم دیگه تشکیل میشن. علاوه بر این، پلک بالایی و پایینی IC2163 کهکشان کوچکتر در سمت چپ پر از تشکیل ستارگان جدید و به شدت میدرخشه. فکر کنید بیشتر از 24 تا ستاره توی این کهکشان‌های دور افتاده داره در سال متولد میشه. حالا مقایسش کنیم با کهکشان راه شیری خودمون که نهایتاً میتونه 2، 3 یا حتی اکثر 5 تا ستاره رو در طی یک سال درون خودش تولید کنه. پس چقدر این کهکشان‌های دور افتاده بزرگتر و حتی فعالتر از کهکشان راه شیری ما هستند. این دو نمای از یک صحنه هستند که هر کدام دو کهکشان مارپیچی همپوشان IC2163 در چپ و NGC2207 در راست را نشان می‌دهند. تصویر تلسکوپ فضایی هابل در نور مرئی و فرابنفش در سمت چپ و تصویر تلسکوپ فضایی جیمز وب در نور فروسرخ میانی در سمت راست قرار گرفته. در تصویر هابل بازوهای پر از ستاره مارپیچی به رنگ آبی روشن می درخشند و هسته های کهکشان ها به رنگ نارنجی دیده می شوند. هر دو کهکشان با خطوط غبار قهوه‌ای تیره رنگی پوشیده شدند که دید به هسته IC2163 رو مسدود میکنه. در تصویر جیمز وب غبار سرد در مرکز مورد توجه و بازوهای کهکشان ها رو هم به رنگ سفید نشون میدهند. نواحی که ستارگان هنوز درون غبار دفن می شدند به رنگ صورتی دیده میشه و سایر مناطق صورتی هم ممکنه اشیایی باشند که در پشت این کهکشان ها قرار گرفتند، از جمله همان کوازارها. حالا به پایین سمت راست تصویر وب نگاه کنید. بزرگترین و درخشانترین ناحیه صورتی که با 8 پراش برجسته می درخشد در واقع یک منطقه پرشتاب از تشکیل ستارگان است. مکانی که در اون بسیاری از ستاره ها به سرعت پشت سر هم تشکیل می شوند. اما ناحیه در تصویر هابل به صورت یک خوشه ستاره آبی روشن دیده می شود. اما حفره‌های توری شکل در بازوهای سفید تصویر جیمز وب اغلب مکانهایی هستند که ابر و اخترها مدت‌ها پیش درون اونها منفجر شدند. در همون منطقه هابل نشون میده که این نواحی اکنون با ستارگان جدید پر شدند. چه آینده‌ای در انتظار این اتفاق کیهانیه؟ اصلاً آیا این انفجار عظیم میتونه منجر به ایجاد یک کهکشان غول‌پیکر و بزرگتر در اعماق کیهان بشه؟ اگر اینطوره چه سرنوشت و چه تأثیراتی رو میتونه این انفجار کیهانی روی ساختار اصلی عالم ما داشته باشه؟ در طول میلیون ها سال ممکنه این کهکشان ها بارها از کنار یکدیگر عبور کنند. احتمال داره که هسته ها و بازوهایشان هم با هم ادغام شوند. بازوهایی با شکل کاملا جدیدی باقی بگذارند و یک چشم حتی درخشانتر و شبیه به تک چشم در هسته ایجاد کنند. تشکیل ستارگان هم پس از اتمام ذخایر گاز و غبار کاهش پیدا میکنه و صحنه آروم میشه. شاید باورش سخت باشه، اما شاید جالب باشه بدونید که میلیون ها بار چنین اتفاقهایی در اعماق کیهان ما رخ داده که کهکشان ها با هم دیگه برخورد کردن و یک کهکشان غول‌پیکر و بزرگتر رو ایجاد کردن. NGC 2207 و IC هر دو در دوردست‌های سیاره ما جایی در فاصله حدود 114 میلیون سال نوری از ما قرار گرفتن، در اعماق صورت فلکی کلب اکبر که اینجا سرتون سود میکشه که ما داریم نور 114 میلیون سال پیش این کهکشان ها رو میبینیم. نمیدونم واقعا الان چه بلایی به نظرتون سر این کهکشان ها افتاده، این که با هم دیگه ادغام شدن و یک کهکشان بزرگتر رو ایجاد کردن یا نه؟ شما بگین برام، حتما نظرات خودتون رو برام بنویسید. هرچقدر ما در مورد کیهان بیشتر میدونیم، انگار که بیشتر پی به حقارت و کوچیک بودن خودمون در این عالم لایتناهی میبریم. ممنون که تماشا کردین. کلی مراقب خودتون باشین. تا ویدیوی بعدی در اسرار کیهان، خداحافظ.